رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. هم موقع هم رابطه نزدیک و گرمی نداشتیم، ولی خب بچه خوب و دوست داشتنی بود. از دیدنش خیلی خوشحال شدم. شب هم نذاشت برم خوابگاه کارخونه، با اصرار دعوتم کرد. شب خوبی بود، کلی حرف زدیم. شبم نذاشت برم خوابگاه کارخونه، با اصرار دعوتم کرد خونه. شب خوبی بود، کلی حرف زدیم. یاد اون روزا کردیم که از بقیه بچه‌ها سراغ گرفتیم. البته نوید برخلاف من ازدواج کرده بود و یه پسر و دختر 4 ساله 5 ساله هم داشت. اون شب خودش و خانمش کلی مهمون نوازی کردن، سنگ تموم گذاشتن. مأموریت من تموم شد. برگشتم، ولی هر چند وقت یک بار تلفنی صحبت می‌کردیم. یه روز که داشتم صحبت می‌کردم گفت قراره که بیان تهران. خب باید یه جوری محبت و مهمون نوازیشون رو من جبران میکردم. پس منم دعوتشون کردم و یکم سماجت کرد و بهانه آورد، ولی قبول نکردم. گفتم منتظرتون هستم. البته وقتی گفت با خانواده میاد تصورم این بود که با زن و بچه است، ولی وقتی که رسیدن دیدم با پدر و مادر و خواهرش هستن. سراغ خانم و بچه‌هاشو گرفتم. گفت راستش ما تهران یه کاری داشتیم، بعد هم تو یک ماشین جا نمی‌شدیم. خانواده‌اش هم مثل خودش آدمای گرم و خوشمشربی بودن. توی 2-3 روز که موندن رفتن حسابی اخت شدیم و تمام سعیمو کردم که چیزی کم و کس نباشه. با دعوت دوباره من خداحافظی کردن و منم ازشون قول گرفتم که هر موقع مسیرشون تهران بود منتظر دعوت نباشن و خودشون سر بزنن. چند ماهی از این موضوع گذشته بود که طبق روال با همدیگه ارتباط داشتیم. یه روز غروب تازه رسیده بودم خونه و رفتم دوش بگیرم. از همون که بیرون اومدم گوشیمو چک کردم، دیدم چند تا تماس داشتم، ولی شماره ناشناس بود. با این احتمال که تماس کاری خودم تماس گرفتم. اما اون طرف خط صدای زنونه‌ای بود. سلام آقا بابک، حالتون خوبه؟ ببخشید مزاحم شدم. من ماهرو هستم. متعجب گفتم خواهش میکنم. ماهرو؟ بله، خواهر نوید رحمانی. سلام و احوال پرسی کردیم و گفت ببخشید که مزاحم شما شدم. راستش اومدم تهران، متاسفانه امروز کارم راه نیفتاد. باید شب بمونم، ولی هر چی میگردم جا پیدا نمیشه. نوید گفت مزاحم شما بشم، ببینم جایی شما سراغ دارین. متعجب از این که چرا نوید خودش زنگ نزده به صورت تعارف گفتم هتل برای چی؟ لطفاً تشریف بیارین خونه ما. بدون هیچ تعارف و رو درواسی گفت نمیخواستم مزاحمتون بشم. با کمی مکث گفتم این چه حرفیه؟ اینجا خونه خودتونه. گذاشتم به حساب اعتماد یا توصیه نوید. اما نیم ساعت بعد از ورودش و احوال پرسی های مرسوم یهو گفت آقا بابک، میشه ازتون خواهش کنم نوید نفهمه که من اومدم اینجا؟ بهت زده خیرش شدم و داشتم حرفاشو توی ذهنم تجزیه و تحلیل میکردم. چرا نباید نوید بفهمه که خواهرش اومده خونه من؟ یعنی ممکنه دروغ بگه و نوید حتی خبر نداره که این با من تماس گرفته؟ پس شماره من رو از کجا گیر آورده؟ کاملا هنگ کرده بودم. افکار جور و جوری داشت توی سرم میچرخید. در حالی که سعی داشت توی چشمام نگاه نکنه به حرف اومد. متاسفانه هر چند وقت یک بار ناچارم بیام و برم. هر سری هم 2-3 نفر شال و کلاه میکنن و دنبال من راه میافتن. همیشه هم اینجوری نیست که روزانه کارم تموم بشه و برگردم. مثل همین الان که مجبورم شب بمونم. بابا و مامان رو که دیدی چجورن. اگه بفهمن که من اومدم اینجا بازم از سری بعد گیر میدن که اونا هم بیان و اینجوری از کار و زندگی میافتن. به خاطر همین خواهش میکنم اگه اشکال نداره این قضیه بین خودمون بمونه. این رو راست میگفت. سری قبل که اومده بودن ماهرو به محض رسیدن لباساش رو عوض کرد و بدون روسری و با لباس راحتی جلوی من ظاهر شد و گاهی وقتا هم شوخی میکرد که انگار به مذاق بابا و مامانش خوش نمیومد و هی ابرو بالا پایین میکردن. حالا هم اگه بفهمن که تنهایی بلند شده اومده اینجا که واویلا. قطعا اگه نوید بفهمه از من دلخور میشه. ممکنه سوء تفاهم براش پیش بیاد. ولی با این حال با تردید
گفتم نگران نباشید. تصورم این بود که حالا یک بار اومده و قرار نیست که همیشه اینجا باشه. در حالی که اون نشسته بود من رفتم توی آشپزخونه تا یه چیزی برای شام آماده کنم. چند دقیقه سرگرم بودیم که یهو متوجه شدم توی همون وضعیت خوابش برده. احتمالاً خیلی خسته است. یه پتو کشیدم روش و رفتم توی اتاق تا بتونه کمی استراحت کنه. یه ساعتی طول کشید که گوشیش زنگ خورد و از خواب بیدار شد. انگار مامانش بود و داشت پرسجو می‌کرد ببینه کجاست. اینم داشت بهش میگفت که من براش جا پیدا کردم و الان توی هتل. حس خوبی به کارش نداشتم. صحبتش که تموم شد کمی صبر کردم تا شاید بازم بخواد استراحت کنه، اما صدام کرد آقا بابک، شرمنده. من نفهمیدم که خوابم برد، کاش بیدارم میکردید. در حالی که داشتم میرفتم به سمت پذیرایی گفتم فکر کنم خیلی خسته بودید، میخواید تا شام حاضر میشه بیشتر استراحت کنید؟ بلند شد سر پا و در حالی که کش و قوسی به بدنش داد گفت نه ممنون، الان بخوابم دیگه شب خوابم نمیبره. با کمی مکث و اشاره به حموم گفت ببخشید اشکال نداره من یه دوش بگیرم. چند ثانیه هم زل زدم بهش و گفتم بذار برات یه حوله تمیز بیارم. دوش گرفتنش یه ربی طول کشید. توی این فاصله منم وسایل شام آماده کردم. خب طبیعتاً که لباس اضافی همراهش نبود. پس همون که بیرون اومد فقط مانتو و شالش رو نپوشیده بود و همون تاپ و شلوار جین تنش بود. حوله رو هم انداخته بود روی موهاش در حالی که داشت میومد به سمت آشپزخونه. نمیدونم چی توی این حمومه، لعنتی تمام خستگی تن آدمو از بین میبره. بهش یه لبخندی زدم و گفتم آره واقعاً عافیت باشه. گفت مرسی. وای آقا بابک چرا انقدر به زحمت افتادی؟ یه نیمرویی چیزی درست میکردی میخوردیم. انگار کلن آدم راحتی بود. چرخی توی آشپزخونه زد و پرسید کاری هست انجام بدم؟ گفتم نه، اگه شما کاری ندارید میز شام آماده کنم. بدون حرف و در حال خشک کردن موهاش نشست سر میز و انگاری که اومده رستوران و سفارش شام داده و منتظره. بشقابشو گذاشتم جلوش و خودم هم روبروش نشستم. چند دقیقه‌ای در سکوت شام خوردیم و برای اینکه هم فضا رو عوض بکنم و هم سکوت رو بشکنم گفتم البته با عرض پوزش ولی شغلتون چیه که هر چند وقت یک بار باید این همه راه به خاطرش بیاید؟ انگار از سوالم خوشش نیامد. چند ثانیه لقمه رو توی دهنش جوید. چاقو و چنگالش رو گذاشت توی بشقاب و در حالی که همچنان خیره به بشقاب بود گفت دادگاه میرم، دادگاه خانواده برای طلاق. بهت زده منم لقمه‌ام رو قورت دادم و به صورت وارفته گفتم طلاق؟ مگه شما متأهلید؟ دوباره چاقو و چنگال رو به دست گرفت و در حال بازی با یک تکه گوشت بود که گفت بودم. 1 سال و نیمی هست که درگیر طلاقم. 1 نصف لیوان آب ریختم و خوردم و گفتم متاسفم نمیدونستم. با کمی مکث گفتم حالا چرا میای تهران؟ مگه توی شیراز دادگاه نیست؟ خوشبختانه چیزی از غذاش باقی نمونده بود چون انگار اشتهاش کور شد و همزمان با صحبت فقط داشت بازی میکرد. ساکن تهران بودیم، سمت مرزداران. 3-4 سالی با هم زندگی کردیم ولی خب نشد. 1 سالی هست که درگیر دادگاه و مشاوره ایم. هی ما رو میبره و میاره. یکم آب ریختم براش و نفس عمیقی کشیدم. گفتم خب شاید دوستتون داره. پوزخندی زد و گفت اون موقع که خیانت میکرد یادش نبود. حالا یادش افتاده که دوستم داره. کور خونده. دیگه بهش اجازه نمیدم تحقیرم کنه. پوفی کردم و خودم رو ول کردم روی تاج صندلی. خیلی دوست نداشتم وارد جزئیاتش بشم ولی اون انگار اون دنبال یه گوش میگشت. وقتی که متوجه شدم داره خیانت میکنه با زبون خوش باهاش حرف زدم و گفتم کارت اشتباهه، ولی دعوا راه انداخت و متهمم کرد به مالی خولیایی. حالا که کارشو به آبروریزی کشیده میگه اشتباه کردم. در حالی که داشتم روی میزو جمع میکردم گفتم خب همین که اشتباهشو پذیرفته کافی نیست؟ شاید واقعا پشیمون شده. چرا یه فرصت دیگه به خودتون نمیدید؟ بشقابش رو برداشت که ببره به سمت سینک و گفت 3 سال بهش فرصت دادم، بس نیست؟ کی رو دیدی 1 سال بعد از ازدواج به زنی که ادعا میکنه عاشقشه و کلی براش جنگیده خیانت کنه، اونم با یه هرزه دوزاری؟ ناخواسته و بیجا بود ولی از لحن و گفتار و هرس خوندنش خندم گرفت. خندیدم، هرسش رو بیشتر کرد. عصبی بشقاب رو ول کرد توی سینک و چرخید به سمت من و با اشاره 2 دست به سمت خودش گفت خری دیگه، اگه خر نبودی همه آرزوشونه فقط یک شب این بدن زیرشون باشه. اون وقت توی احمق از اینکه یهو زد جاده خاکی شوکه شدم. بهت زده از سر تا پاشو برانداز کردم. حق با اون بود، واقعا اندام موزون و خوش فرمی داشت. لبخندی زدم و به شوخی گفتم همه که نه ولی اونم خره دیگه. انگار تازه متوجه شد که چی گفته. رنگش کمی سرخ شد و بدون حرف برگشت که بشقاب‌ها رو بشوره. هر کاری کردم بذار خودم بشورم قبول نکرد. مشغول شستن شد.
بیرون کاری داشتم و باید یه جایی میرفتم. با عذرخواهی ازش رفتم بیرون. متاسفانه کارم طول کشید و تقریبا ساعت 11 برگشتم. با توجه به اینکه غروب هم خسته بود، وقتی برگشتم خیال میکردم دیگه خوابیده. خیلی آروم در رو باز کردم و رفتم تو. اما بوی الکل توی خونه پیچیده بود و ماهرو هم در حالی که یک لیوان توی دستش بود نشسته بود روی مبل و پاهاش رو هم دراز کرده بود روی صندلی عسلی. به محض دیدن من با لبخندی مصنوعی سعی کرد خودش رو جمع جور کنه، اما تابلو بود که نداره. گفت سلام، برگشتی؟ آب دهنمو قورت دادم و گفتم آره ببخشید که در نزدم، خیال کردم خوابیدی. میخواست پاهاش رو از روی میز بذاره پایین اما نتونست و پاهاش گیر کرد به جعبه دستمال و ظروف میوه. قبل از اینکه ظرف بیفته سری گرفتمش و گفتم بشین راحت باش. در حالی که ظرف میوه رو میبردم تا بذارم روی بوفه، با همون لحن سست و کمی اشوه گفت تو رو خدا ببخش، حالم خوش نبود، بی اجازه رفتم سر یخچال. خب چی بگم غلط کردی یا کاه از خودت نبود کاهدون از خودته؟ گفتم کار خوبی کردی. یکم وسایل رو مرتب کردم و رفتم که کمی بشینم. نمیدونستم خواست چی کار کنه. از جاش بلند شد ولی پاش گیر کرد به میز و تعادلش به هم خورد. دستمو بردم به سمتش که بگیرمش اما خودش رو کنترل کرد و با لحن تند و بی‌ادبانه‌ای گفت برو عقب، به من دست نزن. خیلی بهم برخورد و عصبی شدم. دلم می‌خواست بزنم توی گوشش ولی بازم خودم رو کنترل کردم. نگاهی به لیوانش که هنوز یه مقدار دیگه از ودکا تهش مونده بود انداختم و برای اینکه دیگه بیشتر نخوره تا گندی بالا بیاره خودم سر کشیدم و لیوانو بردم گذاشتم روی سینک. رفتم توی اتاق لباسم رو عوض کردم و برگشتم تا براش وسایل خواب بیارم، اما رفته بود دستشویی. پتو و بالش و تشک براش گذاشتم. صبر کردم تا اومد بیرون. بدون اینکه نگاهش کنم گفتم رخت خواب براتون گذاشتم، هر کجا که راحت بودی بخواب. قبل از اینکه چیزی بگه گفتم شب بخیر و رفتم به سمت اتاقم. وقت خوابم نبود، به خاطر همین تیشرتمو درآوردم و فقط با شلوارک نشستم پای کامپیوتر و سعی کردم کمی خودمو با کار سرگرم کنم. دیدم برق خاموش شده، خیال کردم خوابیده. منم برقو خاموش کردم و با همون نور مانیتور مشغول شدم. تقریبا نیم ساعتی گذشت. چون پشتم به در بود نفهمیدم کی در باز شد. یهو گفت اجازه هست. از شنیدن صدای یهوییش از جام پریدم و با عجله چرخیدم به سمتش. گفتم بفرمایید، نخوابیدید؟ تکیه داد به دیوار و گفت نه، اومدم ازتون عذرخواهی کنم. گفتم بابت؟ نشست لب تخت. از جام بلند شدم که برقو روشن کنم اما با عجله گفت میشه لطفاً روشن نکنید. نگاهی بهش کردم و دوباره نشستم روی صندلی. ادامه داد واقعا شرمندم، قصدم جسارت یا بی‌احترامی به شما نبود. متاسفانه حالم کمی خراب بود. کمی صندلی رو چرخوندم به سمت مانیتور. گفتم خب واسه چی زیاده روی میکنی که نفهمی چی کار کنی؟ گفت میشه لطفاً کارتون رو انجام بدید و نگام نکنید. نیم نگاهی بهش کردم و کاملا پشت به اون چرخیدم رو به مانیتور. بهم گفتش که گفتنش راحته. جای من نیستید که بدونید چه فشاری رو تحمل میکنم. از یه طرف رفت آمدها و بلا تکلیفی‌ها، از یه طرف فشار خانواده و اطرافیانی که نمیدونن چی کشیدم و فکر میکنن از سر خوشی میخوام طلاق بگیرم. از یه طرفم نیازهای خودم که نمیدونم چه خاکی باید توی سرم بریزم. تو باشی جای من چی کار میکنی؟ دلم خوش بود امشب یکم میخورم، لااقل 2-3 ساعت به چیزی فکر نمیکنم. اما انقدر بدنم تشنه بود که اگر دستت میخورد بهم خودم رو جر میدادم. عصبانیتم به خاطر این بود. قصدم بی‌احترامی به شما نبود. لطفاً منو ببخشید، معذرت میخوام. قبل از اینکه چیزی بگم دوباره عذرخواهی کرد و بلند شد که بره بیرون. اما نمیدونم برای من چه اتفاقی افتاد که گفت نیاز داره. تحریکم کرد یا شاید دلم سوخت. هر چی که بود عاقلانه نبود. سریع از جام بلند شدم و قبل از اینکه به در برسه از پشت بغلش کردم. جا خورد. متعجب شد و کمی خودش رو کشید رو به جلو. گفت چی کار میکنی؟ بوسه‌ای به پشت گوشش زدم و دوباره خودش رو کشید جلوتر. گفت بابک تو رو خدا من اصلا حالم خوش نیست. دوباره بوسش کردم. گفتم خب منم همینو میگم. فردا نمیگی من حالم بد بود. بابک هیچ کاری واسم نکرد. خنده کنان گفت بابک. چرخوندمش و با همون وضع تا کنار تختم بردمش. هلش دادم و هر دو دمر افتادیم روی تخت و بدون وقفه شروع کردم به بوسیدنش. اونم نتونست جلوی خندش رو بگیره و در حالی که میخندید بدنش شل شد. سری دستم رو بردم روی کمرش رو بغلش کردم و اون شب با هم بودیم و صدای خندش توی اتاق پیچید و با هم ادامه دادیم. صبح ساعت 7 که از خواب بیدار شدم دیگه خبری از ماهرو نبود. حتی جواب پیام من که پرسیدم شب میای خونه رو هم نداده بود. فقط چند روز بعد یه پیام کوتاه فرستاد و گفت سلام، شرمنده که بیخبر رفتم، بابت همه چیز ممنون. چند ماه بعد سفری به شهرشون داشتم. باز هم 1-2 شب مزاحم نوید شدم. شبی که قرار بود فرداش برگردم. آخر شب دیدم یک پیام از ماهرو اومد. لوکیشن یک آدرس رو فرستاده و در ادامه گفته سلام، فردا شب منتظرتم. و اینجوری شد که من و ماهرو با هم ازدواج کردیم. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.